به نام خداوند بزرگ و بی همتا. سلام عرض می کنم خدمت همه شما بینندگان عزیز شبکه جهانی کلمه. با یکی دیگه از برنامه‌های آرمانشهر در خدمتتون هستیم. در اوضاع امروز ایران همه گوش به زنگند، همه منتظرم ببینند خبر جدید چیه. هر روز یه خبر میشنوند. آیا جنگ خواهد شد؟ آیا صلح خواهد شد؟ آیا گرونو تموم میشه؟ آیا حکومت ایران عوض میشه، تغییر میکنه یا در خودش تغییر میکنه؟ منطقه چی؟ آیا واقعا منطقه به سوی ثبات میره؟ آیا به سوی جنگ میره؟ در جهان چی؟ آیا آمریکا واقعا حضورش رو بیشتر میکنه؟ آیا واقعا دنبال جنگ یا نه دنبال صلح؟ همه اینا سوالاتیه که هر روز توی ذهن ما هست. ایران بعد از کشته شدن خامنه‌ای یک حالت دیگه‌ای به خودش گرفته. همه میدونیم که سیاست‌های حکومتی مثل قبل نیست. یه تغییراتی در رأس حکومت انجام شده. یه کسایی ادعاهایی میکنند که ادعای قدرت که اونجوری نیست و قدرت تنها دستشون نیست و هر کسی میخواد قدرت خودش رو به رخ دیگری بکشونه یا به رخ مردم بکشونه. در این میون زورشون بیشتر به ضعیف‌ها، اقلیت‌ها و ملیت‌ها میرسه. بیشتر به اینا میرسه و الا به همه مردم دارن زور میگن. هر کدومشون بخواد بیشتر خودشو مطرح کنه میاد در مقابل به اصطلاح کشورهای دیگه قلدرتر خودشو نشون میده و در مقابل مردم هم همینطور کشتار انجام میده، میاد بگیر و ببند و یا توهین. میبینیم که در میون اهل سنت مولانا عبدالحمید شخصیت برجسته، یعنی برجسته ترین شخصیته و همه اهل سنت براش احترام قائلند و اونا هم اینم میدونند و به شهادت اهل سنت و غیر اهل سنت عام و خاص ایشون یه آدم حقگویی و مدافع مظلومینه، ولی اینا هی دارن بهش توهین میکنن، هی دارن در فکر فتنه هستند. فعالین کرد، بلوچ، عرب و اقلیت ها بیشتر و الا خود مرکز نشین ها هم از این وضع ناراحتند. دیدیم که بعد از انقلاب مهسا همون نوروز اول خصوصا مسافرین بسیاری از تهران از جاهای دیگه میرفتند که مولانا عبدالحمید رو زیارت کنند ببینند، چون میدونستند که شخصیت حقگوییه، یعنی بیشترین حرف ها را به عنوان کسی که داخل ایرانه به عنوان دفاع از مظلومین میزنه. حالا یه بیانیه‌ای از اتاق فرمان خواهش میکنم نشون بدن، یه بیانیه‌ای از سوی چند فعال اهل سنت کرد در دفاع از مولانا عبدالحمید و محکومیت حمله هایی که به ایشون میشه بحث شده و به هر حال هر کسی در جایگاه خودش یک حرفی، یک پشتیبانی از امثال این شخص و اشخاص دیگه انجام میدیم به خاطر اینکه وظیفه‌مونه و این وظیفه ها هر چند کوچک باشه رو کم نمیدونیم. به هر حال قطره قطره جمع گردد وانگهی دریا شود. موضوع امروز رو به این اختصاص دادیم که این حاکمیت ایران بعد از خامنه‌ای دست کیه؟ آیا واقعا دست پسرشه؟ دست مجتباست؟ آیا واقعا دست قالیبافه؟ دست پزشکیانه؟ یا دست سپاه پاسدارانه؟ قانی یه حرفی میزنه و ادعا میکنه که عراق مثل یه استان ایرانه و حکومت عراق حق نداره مسلح‌های هشت شعبی رو که مال ایرانه خلع اصلاح کنه. یکی دیگه اونور میگه ما دخالت ها رو به اصطلاح نیابتی ها رو کم میکنیم، یکی دیگه اونور میگه صلح میکنیم، یکی دیگه اونور میگه جنگ میکنیم. خب واقعا حکومت دست کیه؟ اختیار تعیین سرنوشت ملت دست کیه؟ به هر حال با قدرت به زور اسلحه این اختیار رو در دست گرفتند. آیا واقعا دست کدوم یکیشونه؟ و ما میدونیم که دست هر کدومشون باشه به هر حال موقته و مردم
اختیار و قدرت کشور رو در دست خواهند گرفت انشاءالله. در این برنامه هم از 2 مهمان عزیز دعوت کردیم، از آقای تیمورس زمانی و خانم حوری قرداغی. به هر 2 مهمان سلام عرض می کنم. هیچ کدوم از مهمونات تشریف نیاوردن مطابق فرمان؟ خب منتظر میمونیم تا این 2 تا مهمان تشریف بیارند در مورد همین دخالت خارجی و نیابتی یکم حرف بزنیم و اینکه چرا باید هزینه‌شو مردم پس بدن. میان هر کاری رو دوست داشته باشن و به خاطر ایدئولوژیشون انجام میدن. هر کاری رو دوست داشته باشن در لبنان و سوریه و کشورهای دیگه انجام میدن. بعد وقتی که در نتیجه کارهاشون یک جنگی بر کشور تحمیل میشه، یعنی اونا تحمیل میکنند، بعد دادشون در میاد که ببینید ما به هیچ کشوری تجاوز نکردیم و فقط کشورهای دیگر به ما تجاوز میکنند. آمریکا به ما تجاوز میکنه، اسرائیل به ما تجاوز میکنه و این ادعا رو میکنن و میگن هر کسی اعتراض کنه خائنه، جاسوس اسرائیل و جوانمون رو اعدام میکنن. کی اعتراض کرده و گفته باید اسرائیل حاکم من بشه؟ کی گفته باید آمریکا حاکم من بشه؟ همه اعتراض میکنن، میگن چرا مردم رو به این فلاکت کشوندید؟ ما که اینو نمیخوایم. ما نمیخوایم کشورمون شاخ و شونه برای دیگران بکشه و ما جوابشون رو پس بدیم. ما میخوایم یک کشوری باشیم، درست قدرتمند باشیم، از خودمون دفاع کنیم، ولی قلدربازی در نیاریم. کاری نکنیم که جنگو بکشونیم به سمت خودمون، بلکه مثل چین قدرت داره، اتمم خیلی بیشتر از آمریکا داره، یعنی قدرتمندتر از آمریکا داره عمل میکنه، اما جنگ نمیخواد، داره به کشورش پیشرفت میده، از نظر اقتصادی داره جلو میره، دیکتاتور هم هست، کمونیست هم هست، ولی از اون طرف اینقدر یعنی بی عقلانه بی سیاست کار نمیکنه که فقط جنگ بکشونه به سوی چین، بلکه سعی میکنه که قدرتش رو نشون بده و قدرتش رو ذخیره کنه، ولی شاخ و شونه برای کسی نکشه. من واسه همین مثال چین رو میارم که با ایران مقایسه میشه. به هر حال میگن بلوک شرق، میگن ایران و کره شمالی و روسیه و چین. حالا چرا مثل چین نمیشه؟ اگر همون دیکتاتور میمونه، اگر به خاطر ایدئولوژیش مردم رو سرکوب میکنه، خب چین هم همین کارو میکنه. چین هم توی تیمور شرقی 70-80 میلیون نفر اهل سنت، مسلمان اهل سنت وجود دارند که همشونو مثل برده داره زجر میده، اما آیا برای کشورش داره جنگ خارجی رو میکشه داخل، داره اینور و اونور به اصطلاح پول میده به خاطر اینکه کمونیستی رو شیوع بده، یا نیابتی درست میکنه توی کشورهای دیگه که جنگ بکنن؟ نه، بلکه داره با اقتصادش کار میکنه. وقتی که پولش زیادی اومد و دونست که نمیتونه بیشتر از این برای کشورش، برای حقوق کارگرش بیشتر بیاره، اومد به کشورهای آفریقایی وام داد به خاطر اینکه رأی‌هاشون رو توی سازمان بین الملل بخره. حالا 40 تا کشور آفریقایی هر قطعنامه‌ای، هر رأیگیری توی سازمان بین الملل بشه، میان به چین رأی میدن. چرا؟ جنگ کرده، نیابتی درست کرده؟ نه، اقتصادش رو اونجا سرمایه گذاری کرده. یعنی اینقدر از چین، یعنی با این همه جمعیت، به اصطلاح میبینید دیگه توی فیلم ها و ویدیوهایی که از پل ها و ساخت ها، زیر ساخت هایی که توی چین ساختن که واقعا نمونهش توی جهان اصلا نیست، یعنی حتی توی آمریکا موجود نیست به این حد. این کارا رو انجام میده، چین خودش رو به این مرحله میاره و بعدش هم میره به اصطلاح به وسیله اقتصادش تأثیر میذاره روی جهان، همون کاری رو که به اصطلاح آمریکا میکرد. به هر حال اگر میخواد همون دیکتاتور بمونه جمهوری اسلامی، حالا بحث دیکتاتوری یه طرف، ولی به هر حال یه دیکتاتور عاقل باشه، حداقل یه نفر باشه، یک به اصطلاح نفراتی باشن، کرسی نشین هایی باشن که بتونن به ملتشون حداقل یه خدمتی کرده باشن.
یکی از مهمانان عزیز آقای تیموررس زمانی تشریف آوردند، فعال سیاسی و پژوهشگر تاریخ. سلام عرض می‌کنم خدمت شما آقای زمانی. سوال اولم از شما اینه، مستقیما میرم سر سوال، به خاطر اینکه وقتمون به اصطلاح زیاد گذشته، 12 دقیقه از اول برنامه گذشته. سوال اولم اینه، در مورد اینکه واقعا حالا همون موضوع برنامه حکومت دست کیه؟ آیا واقعا مجتبی خامنه‌ای تصمیم میگیره؟ عراقچی و پزشکیان و قالیباف تصمیم میگیرن؟ سپاه تصمیم میگیره؟ به نظر شما حکومت دست کیه؟ بفرمایید. با درود بر شما و بینندگان این برنامه. ببینید، من قبل از اینکه این سوال شما رو جواب بدم، راجع به اون بحثی که شما شروع کردید در مورد چین و چرا ما نمیتونیم یه دیکتاتور مثبت داشته باشیم، یه دیکتاتوری داشته باشیم که لااقل اگر استبداد هست در کشور یه کارهای رفاهی هم انجام بده. این موضوع مسئله است که غیر ممکنه. یعنی شما نمیتونید در یه سیستم استبدادی منتظر باشید که مستبد برای شما کاری بکنه. مسئله ما با چین بسیار فرق میکنه. چین را حزب کمونیستش ساخت و تونستن اینها از اون منجلابی که درش گرفتار بودن بیرون بیان. کشور ما این گونه نبوده و نیست. ما 2500 ساله که تحت سلطه استبداد و دیکتاتورها زندگی کردیم. مردم دارای هیچ حق و حقوقی نبودن، کسی کاری نبوده. هنوز در اصل توحش به سر میبریم. زمانی که اروپایی ها قرون وسطا را پشت سر گذاشتن و اصل روشنگری وارد کشورشون شد، این اصل هیچ وقت در مورد کشور ما وارد کشور ما نشد و صدق نکردن. این موضوع در کشور ما اینی که ما منتظر باشیم که یک شخصی بیاد و اون شخص ما را از این منجلاب نشون بیرون بکشه، یک خیالی است بیهوده. چون دولت‌های گذشته به این صورت بود، یه سیستم فئودالی و سیستم ارباب رعیتی در کشور ما حاکم بود. بعدها که کشورها صنعتی شدن، مثلا شما ببینید کشورهای اروپایی هم به همین صورت بودن، منتها با ما فرقی که داشتن اون بود که در اونجاست زمیندارهای بزرگ گرداننده کشور بودند و اونها به حساب پادشاه ها از یک طبقه بودند که کشور را اداره میکردند. این گونه نبود که یک مستبدی ماورای قانون باشه و هر کاری هم که دلش بخواد انجام بده و هیچ قانونی هم وجود نداشته باشه. اینو سیستمی بوده که ما داشتیم در کشور اروپایی از زمانی که در 1767 بود که به حساب نیروقوه بخار کشف شد، کشورها شروع شدن به صنعتی شدن. اینها متوجه شدن جامعه را نمیشه با سیستم ارباب رعیتی چرخوند. جوامع فئودالی را باید پشت سر بذارن، جوامع شهری پا بگیره، بورژوازی در کشورها پا بگیرش و جوامع شهری لازمش این است که شما یه سری نهادهای اجتماعی رو داشته باشید. این مسائل در مورد کشور ما اتفاق نیفتاده، تا به امروز هم این اتفاق نیفتاده. ما زمانی که انقلاب مشروطه شد مردم خودشون هم نمیدونستن چی میخوان. همون افرادی که آمده بودن خواهان مشروطه بودن، افرادی بودن که بعداً همون افرادی که مشروطه را سرکوب کردن بعداً شدن مشروطه خواه. این نشون دهنده اینه که مردم اطلاع نداشتن که مشروطه چی هست، از حق و حقوقی اطلاع نداشتن، نمیدونن، دنبال اینم نبودن که بهشون حق و حقوقی داده بشه، چون یه سری رعایایی بودن که یک عمری تو سری خورده بودن. تنها خواستشون هم این بود که ما عدالت خانه داشته باشیم و با عدالت با ما رفتار بشه. این گونه نبود که اینها بگن ما میخوایم کشور را بگردونیم، ما میخوایم کشور شاه را محدود کنیم. اصلا از این مسائل نبود. در مجلس اول هم کسایی میتونستن انتخاب بشن که از لحاظ یا از شاهزادگان باشن، تجار معتبر باشن، روحانیون باشن، افرادی باشن که بیش از 100 تومن سرمایه داشته باشن. این گونه افراد هم نماینده های مجلس بودن. پس سیستمی نبود که بخوایم بگیم یک انقلابی بود که به نفع مردم هم بود. و جالبی کار به همون در انقلاب مشروطه ما این بود که عین الدوله‌ای که عامل انقلاب شد، یعنی ظلم عین الدوله باعث شد، شلاق زدن تجار باعث شد که انقلاب مشروطه اتفاق بیفته.
همین این نوع دوله‌ای که مشروطه خواهان را در تبریز محاصره کرده بود، همین این نوع دوله شد نخست وزیر حکومت مشروطه. خب این یعنی اصلا یعنی هیچ. شما مثل این مونه که مثلا سازمان مجاهدین الان بیاد قدرت بگیره، اسدالله لاجوردی رو باور بکنه به حساب نخست وزیر اون کشور. و در همون مقطع افرادی که شخصی بود به نام سید محسن صدر یا آخوندی بودشون، این شخص محاکمه بعد از اینکه مجلس را به توپ بستن، مشروطه خواهان را ایشون محاکمه کرد و به دار آویخت. 10 تن از اینها را کشت. همین آقای سید محسن صدر شد وزیر دادگستری زمان رضا شاه، یعنی در دولت مشروطه رضا شاه ایشون شد رئیس دادگستری. اینی که در کشور ما هیچ وقت هیچ نظمی نبوده، یک سری مستبد در کشور حاکم بودن، نه کشور صنعتیه نه کشور کشاورزی. هیچ کدوم از این مسائل اتفاق نیفتاده. بله شما درسته. حالا اگر اجازه بدید بریم سر همین مسئله روس. یعنی حالا مثالایی که آوردید بسیار عالی بود، یعنی درست بود و مقایسه‌ای هم که انجام دادید ممنونم از شما در مورد مقایسه استبداد ما با استبداد چین. ولی بریم سر همین مسئله‌ای که موضوع برنامه‌مونه. واقعا حالا حکومت دست کیه در امروز ایران ما؟ ببینید دوست گرامی، ما سالهاست که حکومت‌های سایه در کشور ما حکمرانی میکنن. شما دوران شاه را نگاه کنید. شاه در رأس قدرت بود، ولی MI6، موساد و CIA تشکیلات خودشون را در کشور داشتن. ما آقای یعقوب نیمرودی را داشتیم، 3 تا پایگاه در ایران داشت. نماینده موساد بودیشون در کردستان، در ایلام، در خوزستان. ما آقای شاپور ریپورتر را داشتیم، تشکیلات خودشو داشت، نماینده MI6 بود. ما تشکیلات کانون پرورش فکری کودکان و نوجوانان را داشتیم، وابسته به CIA بود. ما انتشارات فرانکلین را داشتیم که این انتشارات کتاب‌های درسی برای ما چاپ میکرد. مرکزش کجاست؟ آمریکا. اینها بودن که در کشور ما حکومت میکردن. شاه کاری نبود به اون صورت. خود آقای منوچهر هاشمی رئیس بخش 8 ساواک میگه که در شمال ایران سرتیپ ماهوتیان یه نیروی 5000 نفری درست کرده بود که این نیرو ما اطلاع نداشتیم چه کسایی هستن، فقط بودجه از ساواک میگرفتن. یا اینکه آمریکایی ها آمده بودن در شمال ایران و در خراسان در مرز شوروی دستگاه‌های شنود گذاشته بودن. خب این دستگاه ها پولش از ما گرفته بودن، بیش از 3 میلیارد و 200 میلیون دلار از ما پول گرفتن، ولی در خدمت کی بود؟ در خدمت آمریکایی ها بود. شاه نمیتونست بیاد به اینا بگه آقا بفرمایید برید. ببینید همین امروز هم بعضی وقتا سوال میشه، مسئله الان تو همین جنگ ایران و آمریکا بحث بر سر اینه که چرا ایران حمله میکنه به ترکیه، به کویت و امارات و عربستان و آمریکایی ها در اونجا پایگاه دارن. آمریکایی ها، این کشورها نمیتونن به آمریکا بگن پایگاه تا جمع کن برو، چون اون مناطق در اختیار این هاست. ببینید ما زمان شاه ارتش 450,000 نفری شاه را داشتیم. بحرین را زمانی که خواستن جدا کنن آمدن ابلاغ کردن بحرین باید جدا بشه، قبول کرد. زمانی که اون ارتش 450,000 نفری نرفت نیرو پیاده کنه بگه آقا ما اینجا متعلق به ماست، آمدن جزیره ابو موسی رو به کی دادن؟ به شارجه و ایران. دو مرتبه اونجا ایران نیومد. این کشورهای امارات سال 71 تأسیس شدن. اینا قبلا اینجا معروف بود به ساحل دزدان در زمان پرتغالی ها. بعدها اینا هم پیمان شدن با انگلیس ها و اینجا اصلا کشوری نبود، جا و مکانی نبود. همه اینها تحت کنترل انگلستان بود، از جمله ایران. ما این را متوجه باشید که در سال 1907 ایران را به 3 قسمت اصلا تقسیم کرده بودن. اینی که باید برگردم به جواب سوال شما این است که حکومت‌های سایه در طی 57 سال حکومت رضاخان و محمد رضا در ایران حکمرانی می‌کردند. باز یه مثال کوچیک بیارم براتون. زمانی که رضاخان متفقین وارد ایران شدن، رفت نیروش جمع آوری بکنه، 2 نفر از سران ارتش، نخجوان و ریاضی،
آمدن ارتش رو منحل کردن. بعدا مشخص شد این جفت اینا آقای ریاضی رئیس رکن 2 و ضد جاسوسی بود، خود اینها جاسوس انگلیس بودن. خب اینها چی شدن بعدش؟ آیا مجازات شدن در حکومت محمد رضا؟ نه، همون آقای نقجوان مجددا رئیس ستاد ارتش شد و بعدها ایشون هم پستم گرفت و سناتور هم شد. اینی که همیشه در اختیار اینها بوده. ما حکومتی که داشتیم حکومتی بوده که وابسته به اینها تصمیم میگرفتن. همون جوری هم که دیدید اون روز آخری که آمدن گفتن با آقای شاه که برو، ایشون هم توست بگه آقا یعنی چه، شما کیید به من میگید برو، من اینجا هستم. بعد از این ماجرای 57 الان مسئله این شده که یه طرف جریانات چین و روسیه هستن، یه طرف جریان هم آمریکایی ها و انگلیسی ها و اسرائیل مخصوصا نقش بسیار پررنگی دارن. حالا مثال اگر اجازه بدید بریم خدمت خانم قره‌داغی، بعد برگردیم خدمتتون برای ادامه، چون مثالهایی که زدید بسیار عالی بود. حالا میدونم که میخواید برید سر مسئله امروز، یعنی ایران امروز، ولی اجازه میخوام که بریم خدمت خانم قره‌داغی بعد برگردیم خدمت شما. ضمن سلام خدمت خانم حوری قره‌داغی، متشکرم از اینکه تشریف آوردید به برنامه خودتون. همین بحثی اگر متوجه شده باشید، همین بحثی که شروع کردیم، موضوع برنامه ایران امروز واقعا دست کیه؟ همونطوری که زمانی گفتن یه سایه‌ای همیشه وجود داشته، زمان شاه قبلا، و حکومت فقط یک فرد یا اشخاصی که ما می‌بینیم نیست. حالا در حکومت امروز ما بعد از کشته شدن خامنه‌ای، آیا حکومت واقعا دست پسرشه؟ آیا دست قالیباف و پزشکیان؟ آیا دست عراقچی؟ آیا دست سپاه؟ در این مورد نظر شما رو بشنویم. بفرمایید. من خدمت شما و آقای زمانی و برای دوستانی که این برنامه رو تدارک دیدن روز بخیر میگم. امیدوارم که با این شرایطی که در جامعه ما و جهان برای جامعه ما اتفاق میفته روزگار خوبی را هممون داشته باشیم. عرض کنم که در مورد حاکمیت ایران، این که الان دست کی هستش، ما نمیتونیم واقعا به طور قاطع و با قاطعیت بگیم که الان چه کسایی دارن ایران رو اداره میکنن. برای اینکه گروه هایی هستن الان ایران دارن ایران رو اداره میکنن که در ظاهر یا در ویترین هیچ وقت دیده نشدن. همونطوری که آقای زمانی هم اشاره کردن، هیچ وقت در جامعه ما یک دولت مردمی یا دولتی که از داخل ایران باشه و بخواد کشور اداره بکنه وجود نداشته. ولی متاسفانه الان دیگه خیلی آشکارا دارن این کارو میکنن. یعنی گروه‌هایی هستن که دارن برای اسرائیل کار میکنن، یه گروه‌هایی هستن که دارن برای سازمان سیا و آمریکا کار میکنن و یه گروه‌هایی هم هستن که نمیتونیم بگیم مردمی هستن، ولی به هر حال دارن از اون میهن ایران به عنوان میهن یا ایران به عنوان کشور دارن دفاع میکنن یا حمایت میکنن که به هر حال اون تمامیت ارضی ایران یا اون مردمان ایران براشون مهم هستش. هرچند خب به هر حال همه میدونیم که ماهایی که اینجا نشستیم داریم صحبت میکنیم مخالف نظام جمهوری اسلامی، مخالف استبداد، مخالف چنین حکومتی هستیم که کشتارش و یا اعدامش زبانزد خاص عام در دنیا شده. ولی دیگه نباید از این هم نادیده بگیریم که یک عده الان هستن به دلیل ایدئولوژیشون، به دلیل تفکرشون، به دلیل اون ارادتی که لااقل به مردم یا به ایران دارن از ایران دفاع میکنن که پشت لانچر میشینن. نمیدونم دارن الان خیلی‌ها دارن حتی در داخل کشور حمایت میکنن از مردم ایران که هم آینده بهتری داشته باشن، همین که بتونن بر این حکومتی که انقدر داره
ظالمانه و ناعادلانه مردم رو میکشه مقاومت کنن و جلوشون وایسن و بخوان آینده بهتری رو برای این مردم رقم بزنن. ولی هر کسی، هر کدوم از این گروه ها دارن این شعله را به سمت خودشون میکشن که بتونن به منافع خود اون کشور یا منافع گروهی را که دارن براشون کار میکنن استفاده کنن. مثلا همونطور که آقای زمانی هم اشاره کردن، موساد سال هاست که در ایران داره با گروه هایی که تشکیل داده، با شبکه هایی که تشکیل داده، دنبال یک خاورمیانه بزرگ یا دنبال دست یافتن به این منابع ایران، حالا بعضی وقتا در کنار اون حکومت که چه حکومت پهلوی باشه چه حکومت جمهوری اسلامی باشه، بعضی وقتا در کنارش برای منافع خودش استفاده کرده، بعضی وقتا در کنار بودن جواب نداده، در روبروش وایساده داره این کارو میکنه. و سازمان حالا آمریکا و سازمان سیا هم دقیقاً همین کارو کرده. در دوره‌های قبلی حکومت پهلوی یا حالا اون رژیم خیلی راحت باش کنار میمدن، به منافع اونها اهمیت میدادن، بعد میمدن خب در کنارشون بودن. ولی الان جمهوری اسلامی همطور که همه میگیم و همه میگن، از روزی که رسیده مرگ بر آمریکا و مرگ بر اسرائیل شعارش بوده و نمیخواست اصلا با اینا کنار بیاد. در نتیجه اومدن در بین حکومت، یعنی این کشورهای که میخواستن حالا متجاوز یا حالا کشورهایی که میخواستن به ایران دست پیدا بکنن، اومدن یک گروههایی را از داخل نظام برای خودشون پیدا کردن که بتونن ارزونتر یا با ضررهای کمتری اونا را در کنار خودشون نگه دارن. ولی باز هم این آدم ها با وجود اینکه دارن برای به ظاهر دارن میگن که داریم برای ایران کار میکنیم، ولی هنوز هم اینا یا در کنار یا رو به رو، حالا هر چی که هست، دارن برای اون کشورهایی دارن لابی میزنن یا کار میکنن که منافع مردم ایران در توش صفر هست. یعنی در واقع کسانی دارن الان، اگه بخوایم این جمله دقیق رو بیان بکنیم، کسانی دارن در ایران الان حکومت میکنن که نه تنها برای ایران، برای مردم ایران کوچکترین نفعی و کوچکترین قدمی برنمیدارن، دارن هر روز برای اون کشورهایی را که دلشون میخواست که یک روز ایران رو به تمام معنا داشته باشن، دارن فعالیت میکنن، لابیشون رو میزنن، دارن ارتباط میزنن که کجا گزارش میدن، خیلی راحت جاسوسی میکنن، گزارش میدن. این که خیلی جالبه که میبینیم حتی در این گروه هایی که دارن برای کشورهای دیگه کار میکنن، حتی بعضی وقتا روبروی هم قرار میگیرن، چون منافع این دوتا مثل هم نیست، ولی باز هم اون بین این دوتا درگیری که ایجاد میشه، باز هم مردم ایران و اون آدم های بیپناهی هستن که دارن صدمه میبینن، یا حالا زندگیشون داره نابود میشه، یا زیرساختاشون داره نابود میشه، یا حالا به عصر حجر میخوان برگردن. باز هم این مردم هستن که دارن صدمه میبینن. ولی به هر حال اونا در هیچ جای دنیا هیچ وقت به مردم اون کشور، به منافع مردم این کشور هیچ وقت فکر نکردن. همیشه به فکر خودشون بودن، همیشه به فکر منافع خودشون بودن. و متاسفانه مردم ما این جاسوسایی را که حالا اینو انتخاب میکنن با قیمت‌های خیلی پایین میتونن بخرنشون، میتونن وعده بدن بهشون و براشون کار بکنن. بسیار سپاسگزار. آقای زمانی، در ادامه بحثاتون میخواستید به این مسئله عصر حاضر برسید و میخوام ازتون خواهش کنم که یکم در مورد عصر حاضر هم همونطوری که مثالهایی در عصر گذشته و زمان پهلوی و اینا آوردید، یعنی اسم بیارید، این مسائل رو یکم جزئی تر همین توی عصر حاضر هم بحث بکنید که واقعا چه کسانی تا چه مقدار، تا چه اندازه‌ای توی حکومت قدرت دارند. بفرمایید. ببینید، سیستم در کشور ما عوض نشده. یعنی از زمان صدر اسلام شما بگید که عوام وارد ایران شدن تا به امروز همینه. ما هیچ وقت میهنی نداشتیم، ملت نبودیم. این بزرگترین مشکل ماست. ما که عرب حمله کردن، برای اون سرباز ایرانی فرق نمی‌کرد که اربابش خالد ابن ولید باشه یا اینکه یزدگرد سوم باشه، چون در هر دو حالت ایشون رعیت بود، فرقی نکرد براش. امروز هم همینه. امروز هم شما میبینید مردم به این راحتی خریده میشن
مردم به این راحتی میشن عامل کشورهای خارجی، برای اینکه این کشور هیچ وقت احساس نکردن کشور خودشونه. هر کسی هم که در این مملکت به قدرت میرسه یه سری دور و بریاش همراهش هستن، میچاپن و میخورن و میبرن تا زمانی که یه قلدر دیگه ای بیاد جای اینا رو بگیره. این از اول بوده در کشور ما، هیچ چیزی اونم شبیه به قول معروف آدمیزاد نبوده. شما الان ببینید در کشورهای متمدن دنیا یه رهبری که فوت میکنه براش مراسمی میگیرن، رهبر بعدی با آرامش به قدرت میرسه. در کشورهای ما چی بوده؟ یکی که میمرد، مستبد که میمرد، همه ادعای پادشاهی داشتن، همه ادعای رهبریت داشتن. اینی که این نشون دهنده که این کشور هیچ وقت تمدن درش نبوده، برخلاف این که میان ما 2500 سال سابقه تمدن داریم. نه، یه هم چیزی نیست، وجود نداره. ما هنوز در زمان خود پهلوی 1/4 مردم اون کوچ‌نشین بودن. یعنی چی؟ یعنی چادرنشین بودن. این ابتدایی ترین سبک زندگیه. امروز هم الان در اون خلایی که بوده، یعنی یه دزدی با خانواده‌اش رفتن، یه عده دیگه آمدن رو کار. شما ببینید اوایل انقلاب همین آقای رفسنجانی، اینها با تشکیلات همین تلویزیون من و تو، سایت کوچه، اینا همه در ارتباط بودن. اینها افرادی نبودن که در خدمت مردم باشن، اینا عوامل کشورهای خارجی بودن که در ایران فعال بودن. از روزی هم که شاه رفت، شما ببین آقای فردوس در ایران موند، آقای آرشام در ایران موند، آقای منوچهر هاشمی در ایران موند. انقلاب یعنی دگرگونی در یک جامعه. انقلابی که رهبر فرماندهان وزارت اطلاعاتش همه در کشور باشن و وزارت اطلاعات جدید را تشکیل بدن، که این دیگه نه انقلاب محسوب نمیشه. و این سیستم الان مدت هاست که در دست به دست میشه بین عوامل مختلف. این گروه میخواد قدرت به دست بگیره، حامیش که روس‌ها هستن، گروه دیگه حامیش اسرائیلی‌ها هستن. این ماجرای 18 و 19 دی هم شما ببینید، آمدن مردم را خواستن، گفته از طریق شاهزاده دفعه آمدن جمعیت را به خیابون کشیدن، تعداد زیادی کشته شدن. علت هم این بود که یک نفر آمد گفت آقا بیایید به خیابون، من و شما ایرانی رفتیم به علت اینکه مشکل داشتیم، مشکل سیاسی و اقتصادی داشتیم، ولی آمدن موساد اعلام کرد که من بغل شما هستم، مسلح هم هستم، از شما حمایت میکنم. خب موساد چرا باید از من حمایت کنه؟ موساد هدفش با من یکیه، برنامهش با من یکیه، اهدافش یکی هستش. نه، اون دنبال اینه که بر کشور مسلط بشه، اون ماجرای نیل تا فرات را ادامه بدن. ما هدفمون این بود که بتونیم از دست این استبداد خارج بشیم، که اینم شدنی نیست. آقای دوست گرامی، مسئله اقتصاد کشور، مسئله صنعت کشور، مسئله این که هیچ نهاد اجتماعی درستی در کشور ما پا نگرفته. همیشه یه سری آمدن، چاپیدن، بردن، خوردن، فرار کردن. اختلاسگران زمان شاه رفتن در آمریکا زندگی میکنن، اختلاسگران دولت جمهوری اسلامی در کانادا زندگی میکنن. هیچ سیستمی نبوده تا زمانی هم که این نفت هست و این تشکیلات هست و بزرگترین منابع گاز دنیا رو ما داریم و عقل و شعور گرداندن کشور رو هم نداریم و افرادی هم که در رأس هستن همه دنبال این هستن که وابسته به جایی بشن که از طریق اونها بتونن به قدرت برسن و کشور رو بچاپن. این که وضعیت فرقی نمیکنه. الان هم مسئله ما اینه که ترامپ زده کشور رو به طور کلی نابود کرده، یعنی منابع زیرزمینی از منابع ساختاری از کشور رو نابود کرده، چیزای خیلی زیادی رو از بین برده. ساختن اینها پول میخواد، زمان میخواد، اقتصاد میخواد. با این اقتصاد فلج ادامهش غیر ممکنه و این باعث در نتیجهش این میشه که باز کشور میره تحت سلطه خارجی. تا امروز آمریکایی‌ها بودن، الان اسرائیل. آمریکایی‌ها شما ببین نفرات خودشون رو حمایت میکنن. اونها از سالها پیش دنبال یک مستبد بودن مثل قالیباف که میگفتن رضا شاهه. اینا از جنگ جهانی دوم هم همین برنامه داشتن. موقع که جنگ جهانی دوم شد می‌خواستن برای ایران پادشاه تعیین کنن، آمریکایی‌ها دنبال یه نظامی بودن. بعد هم در زمان خود محمد رضا شما ببینید قرنی را آوردن اون کار. قرنی که رئیس ستاد ارتش شد در زمان جمهوری اسلامی. قرنی
در دوران محمد رضا کودتا میخواست بکنه به نفع آمریکایی ها و همین شخص در دوران جمهوری اسلامی به وسیله فرقان کشته شد. قرنی آمریکایی در دولت جمهوری اسلامی به وسیله عوامل انگلیس، عوامل اسرائیل حذف شد. اینا درسته با هم همکاری دارن، در خیلی جاها با هم هستن، ولی در لحاظ منافع در بعضی جاها با هم در تضاد هستن. اینی که سعی میکنن افرادی که وابسته به هم دیگه هستن حذف کنن و اون شخصی را به قدرت برسونن که اونها میخوان. این جریانات زیگزاگ هایی هم که ترامپ انجام میده، یه روز میزنه یه روز نمیزنه و با اسرائیل هماهنگی نداره بر سر زدن، چون نمیخواد کشور در اختیار اسرائیل بیفته. اسرائیل برنامهش چیز دیگری است، آمریکایی‌ها برنامهشون چیز دیگری است. آمریکایی‌ها یه نیروی وابسته‌ای رو میخوان در قدرت باشه، در کنارش ببرن. اسرائیلی‌ها برنامه نیل تا فرات و تشکیلات، الان اونا میگن ما امارات تحت کنترلشونه. کشورهای عربی مختلف الان دارن در آرژانتین کشور درست میکنن، آمدن در سودان، در سومالی روبروی اون تنگه آمدن کشور سومالی لند ایجاد کردن. یعنی دارن یه تبدیل میکنن اسرائیل کوچک را تبدیل به یه ابرقدرتی. این ابرقدرت احتیاج به زمین داره، مساحت داره، جمعیت داره. اینها اگر بتونن دست بندازن روی ایران و از این موقعیت استفاده کنن که الان وضعیت ایران اینجور آشفته است، اینها بتونن عامل خودشون رو به قدرت برسونن در ایران، میتونن با منابعی که در ایران هست تبدیل بشن به یه ابرقدرتی. شما ببینید ما در زمان شاه با اسرائیلیا پروژه شکوفه را داشتیم. اینها آمدن در ایران با سرمایه ایرانی موشک تولید کردن، همون موشک هایی که الان دارن ازش استفاده میکنن علیه خود ایران، با سرمایه ایرانی اینا تولید کردن. اینها قصد و نظرشون فرق میکنه با آمریکایی ها. از اون طرف روس ها هم اجازه نمیدن و چینی ها براشون آخرین منبع نفت و گاز دنیاست که در اختیار آمریکایی ها نیست. شما ببین چینی ها رفتن در سودان سرمایه گذاری کردن برای نفت سودان، بلادرنگ رفتن اونجا جنگ را انداختن، سودان تقسیم شد، کشور را از اون حالت یک پارچگی در آوردن و نذاشتن که چینی ها در اونجا پا بگیرن. همین مسئله هم چینی ها متوجه هستن. با ونزوئلا چینی ها در ارتباط بودن، اینها آمدن ونزوئلا را حذف کردن. یعنی الان منبعی که چین بتونه ازش نفت ارزون به دست بیاره تنها جا ایرانه. کشورهای دیگه هم عربستان و عراق و همه در اختیار آمریکایی هاست. عراق که حتی آمریکایی ها پول نفتی هم که میفروشن بهش نمیدن، از طریق ریخته میشه میگه صندوقی در کشور اونها، از اون طریق وارد میکنن به حقوق کارمندای دولت میپردازن. چینی ها اینه که مقاومت میکنن و اجازه ندن که این کشور از دستشون در بیاد. به خاطر همین هم شما میبینید موشک های ما نقطه زن شده، از یه طرف و اطلاعات ما قوی شده. اینا هم روس ها هم چینی ها تمام هم مقامشونه که سیستم اینا از هم دیگه نپاشه. در داخل ایران هم الان مسئله خلایی است، شخص خامنه‌ای وجود نداره، مجتبی وجود نداره. اینها جنگی است بر سر قدرت که کی را بتونن به قدرت برسونن. هر کدوم از باز عرض کردم عوامل خودشون رو میخوان و چینی ها و روس ها فعلا دست برتر رو دارن. بسیار عالی. یعنی موضوع جدا و بسیار عالی رو مطرح کردید که واقعا یه برنامه میخواد در مورد این که این قدرت ها چه نظرهایی دارند. حالا اگر خدایار باشه امور توفیق بده ما یک برنامه در این مورد میذاریم که این کشورها هر کدومشون یه هدفی دارن. اما به عنوان یک سوال تقریبا در این زمینه میخوام سوالمو از خانم قراداغی اینجوری مطرح کنم. برای نمونه این وضعیت خاورمیانه که به چه سوی خواهد رفت و برای ایران چه تأثیری داره، این مسئله ائتلاف مکه، نظر شما در این مورد چیه که پاکستان و عربستان قبلش یک ائتلافی داشتن، حالا ترکیه هم وارد شده؟ در این مورد نظر شما رو بشنویم و پیامدهای اون و بر ضد چه کسی هست. بفرمایید. خواهش میکنم. ببینید در مورد اینکه
حالا خامنه ای اصلا وجود داشته باشه یا اینکه با در آینده ادامه پیدا کنه، اینکه خامنه ای اینطوری ادامه بدن که خامنه ای وجود داره ولی نداره، این به هر حال توی تاریخ شیعه تازگی نداره. ما سال هاست که امام زمان رو اول توی غیبت کبرا، بعد اول توی غیبت صغرا، بعد توی غیبت کبرا این نوع حکومت رو تجربه کردن. یعنی جمهوری اسلامی در واقع داره از یک الگوی اون مذهب شیعش داره استفاده میکنه. به هر حال هممون میدونیم که توی یه دوره بود که همین امام زمانشون میگفتن که وجود داره ولی هنوز نمیتونه ظاهر بشه. بعد یه عده‌ای اومده بودن کشور رو دقیقاً مثل عواملین سپاه الان داشتن اداره میکردن ولایت‌های اسلامی را. بعد اومدن خب این کسایی را که داشتن اینا را هدایت میکردن گفتن خب بالاخره ما میخوایم ببینیم این اماممون رو کجاست. دقیقاً همین اتفاقی که الان داره در مورد خامنه ای میفته، کجاست این امام ما که بخوایم ببینیم. بعد دیدن که خب داره به سمت میره که اوضاع داره خرابتر میشه، اومدن گفتن که خب دیگه اون تموم شد، ما رفت تو غیبت کبرا پر زد رفت، حالا منتظر میمونیم که در آینده دور دوباره برگرده که الان 1400 ساله که هنوز بر نگشته و دارن واقعا از همین استفاده میکنن برای اینکه بتونن هنوز همین مردم رو سر کار بذارن یا جیبشون رو خالی بکنن یا روی مغزشون کار کنن، روی اعتقاداتشون کار بکنن. در مورد خامنه ای هم دقیقا این اتفاق میفته تا زمانی که مردم، یا حالا مردم هم نباشه، حتی کسایی که الان توی حکومت هستن و دارن عوامل امریکا و اسرائیل با هم در تضاد هستن، می جنگن با هم دیگه، اگه به یه مرحله‌ای برسن که یا مردم به اون مرحله از آگاهی برسن که بخوام خود خامنه ای رو ببینن، که ما این که الان بعضی وقتا تو شبکه‌های اجتماعی هم می‌بینیم که میگن که چرا خودش نمیاد بیرون، چرا نمی‌بینیم، چرا اصلا فقط یک بار صداش اومده، مگه میشه آدم برای تشییع جنازه پدرش بیرون نیاد. ولی هنوز اون مقاومت مردم در برابر اینکه خامنه ای وجود داره یا نداره، مخالفتشون که میخوان حتما ببینن، همون به اون مرحله نرسیده. مطمئنا اگه به اون مرحله برسه که مثل امام زمان بخوان مردم رو پافشاری بکنن به این که میخوان حتما خامنه ای را که اگه وجود داره ببینن، حتما یک سناریوی دیگه درست خواهند کرد. خامنه ای را یا اون موقع میمردونن یا اینکه به هر حال یک آشوب ایجاد میکنن که این قضیه رو جمعش بکنن. ولی الان جامعه هنوز اون آمادگی یا اون شرایط رو نداره، یعنی لازم نمیبینن که بیان بگن خامنه ای وجود نداره و ما میخوایم که مثلا یک نفر دیگه، یک گروه دیگه یا حتی یک رهبر دیگه یا یک گزینه دیگه به جای ایشون بذاریم. حتی اگه یادتون باشون اولای جنگ گفتن که دنبال هیئت رهبری هستن، یک گروهی را میخوان بذارن، ولی دیدن که اصلا الان این مردم جامعه ما اینقدر تو شرایطی هستن که به فکر نون شبشون یا اون همینطور که آقای زمانی گفتن اقتصاد خیلی مهم هست الان توی جامعه ما، کسی دنبال این نیست که خامنه‌ای وجود داره یا نداره. در واقع همه درگیر زندگی خودشون، درگیر اون نون شب خودشون، اهمیتی هم براشون نداره که خامنه‌ای اصلا وجود خارجی داشته باشه یا نداشته باشه، براشون فرقی نمیکنه در حال حاضر. ولی در مورد این بفرمایید در مورد همین در مورد همین می‌خواستم که ائتلاف مکه. بله. من یک توضیح بدم راجع به این ائتلاف. ببینید این ائتلاف مکه جمع سوتدلانه. کشورهایی مثل عربستان، کشورهایی مثل پاکستان، کشورهایی مثل ترکیه که اینا هیچ کدومشون ثباتی ندارن. کشور ترکیه از زمان پاکستان از زمان تأسیسش دست ارتشی‌ها بوده، هیچ سیستم درستابی نداشته. بعد یه چیز هم متوجه باشید شما، در دنیای امروز، دنیای واقع وحش، دنیای جنگل، اگر قوی نباشی باید باج بدی. ایرانی که در زمان شاه نفت و مفت میداد میبرد چون چاره ای نداشت. آمریکا چه عربستان، کویت، عراق چاره ای ندارن. آخوندا به فکر این افتادن که اتمی بشن. اگر اتمی شده بودن
بله این یک بازدارنده بود برای اینکه نتونن آمریکایی‌ها بهش حمله کنن، به زور بگن. این از یه سلاحی بود که میتونست استفاده کنه به عنوان بازدارندگی. ولی در کشوری که سرتاپاش همه جاسوس دور و بر تو هستن که میان از تلقوزآباد یه وانت مدارک میبرن، میلیاردها هم خرج کنی شما به اون سلاح دسترسی پیدا نمی‌کنی. الان آمده عربستان دیده که آمریکایی ها کاری از بیش نمیتونن انجام بدن براش. ایران از یه طرف داره حوثی ها رو تهدید به حساب تحریک میکنه، اونها حمله دارن میکنن به چند تا اون پایگاه های آمریکا منابع نفتی خود عربستان رو زدن و در خیلی از جاهامون گروه های نیابتی عربستان رو هم زدن، نابود کردن. اینها آمدن با توسل به پاکستان میخوان از نیروی قهریه پاکستان استفاده کنن. ولی چینی ها همین که ببینن اینها دارن پاکستان درگیر این مسئله میشن، پاکستان را دومشا میچینن و الان هم شما میبینید در افغانستان شروع شده زد و خوردهای مرزی با پاکستان. اینی که امیدی به اینها نیست و حتی این افرادی هم که در قدرت هستن در پاکستان یه سری شالاتانن، به زمانش که برسه زیر همه چی میزنن، جواب تلفن هم نمیدن. مثل صدام بود که زنگ زده بود به پوتین که آقا به ما کمکی کن. پوتین گفت من شنیدم شما از بزرگان عرب هستید، از شجاعان عرب هستید، این حرفا چیه؟ اینا هم آقا چیز پاکستان هم به موقعش که برسه این نه توان جنگیدن داره، نه میتونه از اون استفاده کنه، از اون سلاح اتمیش علیه ایران، و نه میخواد، چون روابطش با ایران بسیار قویه. الان داره یه منطقه راهی رو باز کرده. آیا به نظر شما اصلا این ائتلاف بر ضد ایرانه؟ به نظر شما این ائتلاف بر ضد ایرانه؟ فکر میکنن بر ضد ایرانه. متأ میگم این افرادی که در این ائتلاف هستن هیچ کدومشون اعتباری ندارن. نه اردوغان اعتباری داره، مثل ترامپ دیگه، امروز یه چیزی میگن فردا یه حرف دیگه میزنن. الان آقای یه موردی که من شاید من فکر کنم، اجازه بدید من شاید فکر کنم اینجوری نباشه، چون ترکیه احساس میکنه اگر در این شرایط خصوصا بر ضد ایران باشه به نفع اسرائیل، که اسرائیل میگه بعد از ایران نوبت پاکستان و ترکیه است. آیا واقعا بر ضد اسرائیل یا بر ضد ایرانه؟ من خودم فکرم اینه که بر ضد اسرائیل باشه، چون در این شرایط که اسرائیل هی میگه بعد از ایران نوبت پاکستان و ترکیه است، برای عربستان هم شاخ و شونه‌ای میکشه چون به پیمان ابراهیم هنوز نیومده. به هر حال این به نظر من بیشتر به اون طرف میره ذهن ما که بر ضد اسرائیل باشه، یعنی نه بر ضد، به خاطر بازدارندگی اسرائیل که یه کاری نکنه. و الا بر ضد ایران من خودم نظرم اینه که شاید هیچ کاری نه ترکیه نه پاکستان نه عربستان هرگز انجام ندن. دیگه حالا نظر شما چیه؟ ببینید ترکیه درگیره در مسائل کردستان درگیره و الان هم این اوچلان اینا هم آزاد کردن و خیلی هم دارن باج میدن به کردهای خودشون. ولی اسرائیلی ها در خود ترکیه کردستان عراق پایگاه قوی دارن، شدیداً فعال هستن و ترکیه نمیتونه نقشی داشته باشه، چون از یه طرف برنامه اسرائیلی ها اینه که کردستان بزرگی درست کنن که از کردستان ایران و عراق و سوریه اینا شروع میشه تا به دریا برسه. از اون طرف ترک ها خواهان این نیستن. شما ببینید چند سال پیش که ترکای عراق آمدن اعلام استقلال کردن، تمام دنیا مخالفت کرد چون نمیخواستن. الان وضعیت فرق میکنه. ترکیه و عربستان و به حساب پاکستان اینها در یک مجموعه جمع شدن که بازدارندگی داشته باشن برای ایران، که ایران جرأت نکنه عربستان رو بزنه از طریق حوثی ها. شما ببینید خانم قراداغی کتابی دارن راجع به تمام این گروه های شبه نظامی که در عراق ایران رو انداخته، در کشورهای مختلف 62 گروه شبه نظامی ایران در عراق داره فقط، که اینها را تغذیه میکنه، نیروی نظامی در اختیارشون میذاره، اسلحه در اختیارشون میذاره. اینا از گروه های 200 نفری هستن تا گروه های چند هزار نفری در تمام اون کشورها داره، از جمله در یمن
اینها یمن پایگاه بسیار مهمیه. هر موقع میخوان یقه اسرائیل بگیرن، هر موقع میخوان آمریکایی ها را تحت فشار قرار بدن، آرامکو رو میزنن. آرامکو درسته که الان به ظاهر عرب ها خریدن سهامش را، ولی تمام تشکیلات اونجا آمریکاییه و وابسته به آمریکاست. اینه که آمریکایی عربستانی ها آمدن از این طریق بخوان بازدارندگی برای ایران درست کنن، نه برای اسرائیل. اینها با خودشون هم متوجه هستن در مقابل اسرائیل قدرتی ندارن. الان نیروهای شبه نظامی های وابسته به اسرائیل در سودان دارن می‌جنگن، در جاهای مختلف دنیا دارن می‌جنگن. دیر شده اون مسئله که بیان اینها بخوان جلوی اسرائیل رو بگیرن. اسرائیل قوی تر از این حرفا شده، 200 سلاح اتمی داره و کشورهای منطقه هم همه تحت کنترلشه. ایران رو هم که بزنه نابود کنه و تحت کنترل درآوره، میشه تبدیل میشه به ابرقدرتی که سالها دنبالش بود و این هم میشه در ایران، چون اینها پایگاه زیاد دارن در ایران. شما ببینید مسئله اون کسی که پای اینها رو به ایران باز میکنه بزرگترین خیانتکار در حق مردم ایران. اگه اجازه بدید 33 تا این بحث خیلی طولانی میشه. اگه اجازه بدید یک چند دقیقه رو در خدمت خانم قره‌داغی باشیم به عنوان توازن تعادل حرف زدن. یه نکته من به صحبت‌های حرفایی که من یه نکته رو میبخشید وسط صحبت شما، یه نکته رو به صحبت‌های زمانی اضافه بکنم. شما فرمودین که این ائتلاف میتونه بر علیه اسرائیل باشه. این در صورتی میتونه درست باشه که ما بیایم اسرائیل و آمریکا رو از هم جدا بکنیم، در حالی که درسته که منافع متفاوتی نسبت به هم دارن اسرائیل و آمریکا در موضع ایران، ولی اینا جدای از هم نیستن. همونطور که آقای زمانی فهمیدن 62 نیروی نیابتی که ایران توی عراق داره، نمیدونم تو آذربایجان حسین چله رو داره، تو افغانستان زینبیون رو داره، در واقع اسرائیل نیروی نیابتی آمریکا در خاورمیانه هستش. ما در صورتی میتونیم بگیم که ترکیه یا این ائتلاف بر علیه اسرائیل هست که بیایم آمریکا و اسرائیل از هم جدا بکنیم، که همچین چیزی واقعا غیر ممکن هست، به خاطر اینکه اینها به هر حال عرض کردم درسته که هر کدومشون هدف خودشون دارن دنبال میکنن، ولی موضع اون هدفشون یکی از اونم ضعیف کردن ایران در خاورمیانه هستش، یا اینکه حالا پسیو کردن ایران در خاورمیانه هستش. برای اینکه این نیروها در حالا کشورهای مختلفی که ایران تشکیل داده بود، این یه مقدار این بازو برای همه میدونن دیگه، اینا بازوهای ایران میدونستن و در صدد این بودن که اینها را قطع بکنن، بازوهای ایران رو در سوریه، عراق، آذربایجان، حالا کشورهایی که داشتن قطعش بکنن. ولی این ائتلاف در واقع همطور که آقای زمانی گفتن بر علیه ایرانه، به خاطر اینکه در واقع اینا با این حرکت میخواستن، اگه بخوایم مثلا عربستان در نظر بگیریم، منافع امریکا تو عربستان خب خیلی مشهود هستن، هم منابع نفتیشون، هم برای سرمایه گذاری هایی که امریکا در عربستان کرده یه سه مشخصی. بعد در مورد ترکیه هم که سال هاست که ترکیه را با وعده نمیدونم پیوستن به اروپا و وعده هایی که به اردوغان میدن، اینو فعلا رو پا نگه داشتن، ولی این هم نیروی خود آمریکا هست. یعنی در واقع وقتی ترامپ میاد با اردوغان صحبت میکنه، کلا صحبتایی که اگه توجه کرده باشید فردای اون روز از اردوغان میاد بیرون کاملا متفاوت با اون قبلش بود که یا موضع نگرفته بودن یا خنثی بودن، یا اینکه اصلا به ایران به عنوان کشوری که بهش تجاوز شده نگاه میکردن. در اینکه دقیقاً بعد از این ملاقات کاملا همه چی عوض میشه و میان توی سمتی قرار میگیرن که حتی یه ضربه شست هم نشون داد اردوغان که اگر ایران زیاده روی بکنه ما هم به نیروهای خواهیم پیوست که حالا ایران رو بگیرن. ولی حالا این ائتلاف هم به خاطر اون، من فکر میکنم که همطور که زمانی هم گفتم، به خاطر اون بمب اتمی که
پاکستان داره، در واقع این هم یه نوع میخوان اینو با خودشون نگه دارن، اینکه بگن که اگر شما دلتون، حالا ایرانی ها یا اون نیروهای ایرانی دلشون به این خوشه که با ارتباطی، حالا همونطور که از زمان گفتن ارتباط زمینی که از لحاظ تجاری با پاکستان شروع کردن، ولی قدرت ما با این چیزا، با این ائتلافی که تشکیل میدیم، ترکیه باشه، عربستان باشه، پاکستان باشه، نسبت به این که شما فکر کنید میتونید وارد این جمع بشید و خودتون جزء اینا بدونید، از این خبران نیست. بلکه آمریکا مشخصه که با امریکا هستش و ترکیه هم که خیلی مشخص با امریکا هستش و اسرائیل زیر نظر امریکا داره فعالیت میکنه. پس اینطوری نیست که اینا بیان بر علیه اسرائیل کار میکنن، که اصلا واقعا غیر ممکنی هستش که بخوام بر علیه اسرائیل، اونم تو خاورمیانه که نیروی نیابتی امریکا هستش، بخوام فعالیتی داشته باشه. بسیار سپاسگزارم از توضیحاتتون، استفاده کردیم. بسیار سپاسگزار از هر دو مهمان عزیز، جناب تامورس زمانی و جناب خانم حوری قرداغی. با هر دو مهمان عزیز خداحافظی میکنم. خدا نگهدارتون. و در این موارد به هر حال برای مردم سواله و برای هر تک تک ما، هر کدوم از ما این سواله که نقش کشورهای منطقه، نقش کشورهای جهانی در زندگی مردم ایران چیه. یعنی اینجوری نیست که بگیم کاری به این کشورها نداریم، خب خودشون یه کاری انجام میدن. نه، هر واقعه و اتفاقی در هر گوشه جهان به همه جهان بستگی داره. جهان امروز جهان قدیمی نیست که فقط همسایگان، نزدیک ها و اونایی که میتونن به اصطلاح با اسبی یا با شتری برسن دیگه فقط متوجه اونا بشه. هر جایی در جهان هر ائتلافی صورت بگیره، اقتصادها به هم دیگه تنیده شده و این ائتلاف، حالا آمریکا، اسرائیل باشه، چه هدفهایی داشته باشن، یا ترکیه و عربستان و پاکستان باشه، یا هر کسی دیگه باشه، چین و روسیه باشه، در مورد مردم ما چه تصمیم میگیرند. و اینکه حکومتی که حالا متاسفانه نماینده مردم شده چه برخوردی خواهد داشت، چون برخوردهاش چیزی نیستن که مردم بخوان. متاسفانه اگر نماینده واقعی مردم بودن، مردم با جان و دلشون از جانشون مایه میذاشتند، اما نماینده واقعی مردم نیستند. به مردم خودشون ظلم میکنند، بیشتر از همه به اقلیت ها، به کسایی که بهشون ظلم مضاعف میشه. خب چه انتظاری داشته باشن که این مردم دیگه با این حکومت باشه؟ خیلی از مردم دیگه کلافه شدن، دیگه واقعا به درجه رسیدن که میگن به هر قیمتی باید این حکومت از بین بره، این حکومت بره. ولی اگر نگاه کنیم این حکومت، یعنی اگر دقیق نگاه کنیم این حکومت اگر به وسیله خارجی ها از بین بره، به نفع مردم نخواهد بود. مردم باید خودشون تصمیم بگیرند و ما از خداوند متعال میخوایم که این مردم رو از این وضعیت بیرون بیاره و قدرت واقعی دست مردم بیفته و واقعا مردم هم خودشون اصلاح بشند و به درجه‌ای برسند که دیگه استبداد طلب نباشند، بلکه واقعا هم به همه مردم ارزش قائل بشن. کسایی را داریم که هنوز در فکر مرکزگرایی هستند، هنوز در فکر این هستند که به اقلیت ها ظلم بشه، چپاول بشن و همه مردم رو شهروند درجه یک نمیتونن. ما اینو میخوایم که همه مردم برابر باشند و واقعا قدرت واقعی دست حکومت، قدرت واقعی حکومت دست همه مردم باشه، به امید این که مردم ایران آزاد بشند. تا هفته آینده همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدارتون.